ویتنام کشوری توی جنوب شرق آسیا که فرهنگش کاملا شرقیه، یه کشور کمونیستی که با چین و کامبوج هم مرزه و خیلی وقت بود که میخواستم ببینمش. متاسفانه پرواز مستقیمی از ایران براش نبود و مجبور شدم که پرواز چند مسیره بگیرم. پروازم از ایران به عمان بود، از عمان به کوالالامپور مالزی و از مالزی به ویتنام. یک روزی رو بین مالزی و ویتنام وقت انداختم که بتونم یک روز مالزی رو ببینم. غذاهای خیابانی یکی از بخش‌های جداناپذیر کشورهای جنوب شرق آسیاست و مالزی یا ویتنام هم از این قاعده مستثنا نیستن و غذاهای خیابانی به شدت جذاب و متنوعی دارن. من دونه به دونه‌شون رو سعی کردم تست بکنم، مزه‌هاشون رو ببینم و برام مزه‌های یونیک و خاصی داشت و گشت و گذار توی این خیابون ها که توی مالزی به محل چینی ها یا همون چاینا تاون معروفه، گشت و گذار توش واقعا تجربه جذابی بود. بعد از یک روزی که توی مالزی موندم، موعد پروازم رسید به ویتنام و بعد خودم رو به ویتنام میرسوندم. با قطار شهری خودم رو به فرودگاه رسوندم و بعد پرواز به هانوی. واحد پول ویتنام دونگه و عکس همه اسکناساشون هم هوشیمین، رهبر کمونیست ویتنام که بین مردم هم خیلی محبوبه. هانوی پایتخت ویتنام اولین تصویری که به من داد یک تصویر شلوغ پر از زندگی شهری شلوغ، موتور، صدا، جمعیت متمرکز و تراکم بالا و در عین حال ولی پیاده روی جذاب. برای من که همیشه دوست دارم توی شهر بلولم و پیاده راه برم، پیاده روی توی این کوچه ها، پس کوچه ها و خیابون های تو در تویی که هانوی پایتخت ویتنام داشت یک حس و حال جذابی بهم میداد، یک حال خوبی بهم میداد و فکر میکردم این پرسه زدنه و این رهایی حالم رو داره خوب میکنه. هاستل رو از بوکینگ رزرو کردم، شبی $5-6 دادم و به شدت هاستل های ارزون و در عین حال به شدت تمیز و مرتب. صبح روز بعد که از خواب بیدار شدم نقشه رو نگاه کردم و با یه خیابانی مواجه شدم که مثل این که خیلی معروفه و یک قطاری از وسطش رد میشه و پیاده خودم رو به اونجا رسوندم و با این صحنه مواجه شدم که واقعا جذاب بود. ویتنام هم مثل اکثر کشورهای جنوب شرق آسیا غذاهای خیابانی جالبی داره، یعنی یک بخشی از فرهنگشون انگاری. هم توشون غذای دریایی هست، هم مرغ و کباب. البته بگم اختاپوس، قورباغه و از این جور غذاها هم به شدت زیاده.
بهترین نوع رفت و آمد یا حمل و نقل توی ویتنام موتوره. یا موتور رو خودت کرایه بکنی یا اینکه از گراب که همون اسنپ خودمونه بتونیم موتور بگیری و با موتور جابجا بشی که هم به شدت ارزونه و هم سریعتر میرسی و هم انگاری جزئی از فرهنگ همون جایی. هانوی رو باید با کوچه پس کوچه ها و خیابون های جذابش ترک میکردم و خودم رو به هالونگ میرسوندم. هالونگ برای من یک نمادی از طبیعت ویتنام بود. جزیره‌های خیلی کوچیک کله‌قندی وسط آب و تجربه‌ای که واقعا با چشم باید ببینی و توی لحظه حسش بکنی. این مسیر برای من یکی از لذت بخشترین اتفاقای این سفر بود. از لابلای این جزیره‌های کله‌قندی رد می‌شدم، یک مهی گرفته بود و ما داشتیم از یک اقیانوسی انگاری رد می‌شدیم و برای من در لحظه همه چیز جذاب به نظر رسید. انگار بین رویا و واقعیت بودی. از اون صحنه‌هایی بود که وقتی می‌گرفتی دستات می‌لرزید. توی این سفر دوستای خوبی هم پیدا کردم که از فرانسه و نیوزلند بودن. با هم غذای ویتنامی تست کردیم و معاشرت خوبی داشتیم. کنار ساحل هم با یک دسته میمون مواجه شدم که فکر میکنم برای آب خوردن اومده بودن، تشنه‌شون شده بود. گشت و گذار لابلاشون بامزه بود.
نمیشه شرق آسیا و جنوب شرق آسیا باشی ولی معابد یا معبدی رو نبینی. معبدها انرژی خاص خودشون رو دارن و یک آرامش عجیبی دارن و یک نوعی عبادت براشون محسوب میشه. مثل در واقع تقریبا شبیه عبادتهای ما تو طول روز توی چندین بار این کار رو انجام میدن و با یه سری خب تفاوت‌های عمده. Thử đầu tràng như đế châu tâm phương chư Phật hành thiền trung ngã thân hành thiền chư Phật tiền thiền tiếp tục quy mong lệ chi tâm đăng về nam mô tần ngự công khuyên pháp giới quá hiền quỷ lại thập phương chư Phật. قدم زدن داخل این معابد یک حس و حال درونی بهت میده و تو رو درون خودت میبره. برای من که حداقل اینجوری بود. کم کم که قدم میزدم لابلای معابد راه میرفتم، آدما رو میدیدم و اون حس و حال اونجا رو میدیدم، انگاری یک چیزی درون خودم بود که باید بهش فکر میکردم و بهش رجوع میکردم. یا حالا از جنس آرامش بوده یا از جنس فکر. هاستل‌ها توی ویتنام به شدت ارزونن. معمولاً بین 5 تا 8 دلار میتونی یه هاستل خوب با کیفیت و تمیز گیر بیاری. من اکثر هاستل هایی که میموندم هم خیلی تمیز بودن، هم خوشگل بودن و هم ارزون بودن و این دستمو باز میکرد که روزهای بیشتری رو توی ویتنام بگذرونم و فشار مالی کمتری بهم بیاد. آدم هایی هم که باشون مواجه شدم به شدت مهمون نواز، همیشه یه خنده روی لبهاشون و دقیقاً انگاری احساس میکردی که واقعاً دارن از لحظه‌ای که هستن لذت میبرن. شانسی هم که آورده بودم سفرم مواجه شده بود با سال نو چینی و نزدیک به سال نو چینی. توی خیابون میزدن میخوندن و براش خودشون خوش بودن، منو تو جمعشون راه میدادن، به هم درینک تعارف میکردن و با هم دیگه میرقصیدیم و این حس و حالی که مرزها رو برداشته بود و من رو جزئی از خودشون میدونستم و توی اون شادیشون منو شریک میکردن، یه بخش واقعا شیرینی از سفرم بوده که همیشه توی ذهنم هست. توی ادامه سفرم از آدم‌ها مسیر ترکینگ یا پیاده روی توی طبیعت رو پرسیدم و یکی دو جا به هم معرفی کردن. مثلا اینجا تقریبا 1.5 ساعت الی 2 ساعت پیاده روی بود و من رو به یک جای واقعا شگفت انگیز رسوند. ته مسیر رسید اینجا. یک جورایی سرنوشت ویتنام انگاری گره خورده به جنگ با آمریکا. یعنی اولین تصویری که معمولاً از ویتنام توی ذهنمون میاد جنگ با آمریکاست. من توی یک سری از پیاده رویام به یه بخشی از جنگ با آمریکا برخوردم و احساس میکنم یه حافظه‌ای تاریخیه که ویتنام باهاش هنوز درگیره. رنگ سرخ هم توی خیابون‌ها خیلی دیده میشد. برای کشورهای کمونیستی قرمز یک جورهای نماد اتحاد و قدرت محسوب میشه و توی ویتنام هم که همچنان
سیستم کمونیستی داره و مردمش هم تا حد زیادی با این سیستم اوکیان. رنگ قرمز توی خیابون‌ها زیاده، هم برای مدیریت هزینه‌ها و هم برای اینکه فرهنگ غذایی ویتنام رو خیلی بیشتر بشناسم و لمسش بکنم. غذاهای خیابونی رو خیلی تست می‌کردم و هر شب سعی می‌کردم غذاهای جور و جورشون رو تست بکنم و واقعاً برای من یه تجربه دلنشینی بود. البته بگم هر چقدر تلاش کردم یاد بگیرم که چجوری از اینا استفاده بکنم، خیلی برام سخت بود. آخر سفرم مواجه شد با سال نو چینی. سال نو چینی شروع شده بود و شاید یک مسیر جدیدی هم برای من.